خب بذارید بحث رو با این سوال شروع کنیم. وقتی میگیم حضور نظامی آمریکا در خاورمیانه، دقیقاً از چی حرف میزنیم؟ نه اون چیزایی که فقط تیتروار توی اخبار میشنویم. منابعی که ما بررسی کردیم میگن آمریکا فقط چند تا کشتی و هواپیما نیاورده، بلکه یک سیستم کامل جنگی رو جابجا کرده. دقیقاً، یک سیستم کامل. یه پکیج چند لایه برای مقابله با هر تهدیدی، از موشک و پهپاد گرفته تا درگیری‌های سنگین چند روزه. بیایید این موضوع رو با هم باز کنیم. حتماً. امروز قراره یه نگاه عمیق بندازیم به مقیاس و البته اهداف این حضور نظامی. منابع ما هم یه تحلیل ویدیویی خیلی دقیق از تجهیزات، هم یه گزارش مکتوب در مورد استراتژی کل آمریکا. هدفمون اینه که بفهمیم این همه سلاح اصلاً برای چیه و چه منطقی پشت این استقرار عظیم وجود داره. اول میریم سراغ جزئیات، یعنی چه چیزهایی اومده، بعدش به این میپردازیم که چرا اومده. عالیه. پس بیایید از دریا شروع کنیم که انگار مرکز ثقل این ماجراست. منابع ما خیلی روی ناوگروه ضربت تاکید داشتن. مشخصاً ناو USS آبراهام لینکن. یه عددی که من دیدم و واقعاً شوکه شدم این بود که هزینه عملیاتی روزانه فقط همین یک ناو 8 میلیون دلاره. بله، 8 میلیون دلار در روز. این عدد خودش مقیاس رو نشون میده. این فقط هزینه سوخت و نگهداری نیست. شما دارید هزینه عملیاتی کردن یک شهر شناور رو میپردازید. روی این ناو 10 جنگنده پیشرفته مثل F-18، هواپیماهای جنگ الکترونیک که کارشون در واقع کور کردن رادارهای دشمنه. دقیقاً. و همینطور هواپیماهای هشدار زودهنگام و بالگردهای ضد زیردریایی. اما نکته مهمتر اینه که خود ناو به تنهایی نمی جنگه. چیزی که این گروه رو واقعاً خطرناک میکنه شناورهای همراهشه. بله، اینجا میرسیم به ناوشکنهای کلاس ایجیس. منابع میگن اینا همزمان هم شمشیر هستن و هم سپر دفاعی. این یعنی چی؟ سوال خیلی خوبیه. ببینید، ایجیس در واقع اسم یک سیستم رزمی یک پارچه است. فکر کنید یه مغز کامپیوتری فوق پیشرفته که قلب تپنده اون ناوشکنه. این سیستم میتونه صدها هدف رو از موشک کروز گرفته تا موشک بالستیک همزمان رهگیری کنه و باهاشون درگیر بشه. پس هم شمشیره چون موشک تهاجمی مثل تاماهاک شلیک میکنه؟ بله، و هم سپره چون با موشک‌های پدافندی مثل SM-3 از کل ناوگروه دفاع میکنه. و اینجاست که ابعاد مالی ماجرا دیگه وحشتناک میشه. منابع ما میگن فقط موشک‌هایی که داخل یک ناوشکن ایجیس حمل میشه بیشتر از 1 میلیارد دلار قیمت داره. یک لحظه 1 میلیارد دلار موشک فقط روی یک کشتی. این عدد رو اصلا چطور میشه هضم کرد؟ مقایسش واقعا سخته چون اعداد خیلی بزرگن، ولی برای اینکه یه ایده‌ای داشته باشید، بودجه دفاعی سالانه یک کشور کوچک یا حتی متوسط میتونه کمتر از این مقدار باشه. یعنی بودجه دفاعی یک کشور فقط مهمات یک کشتیه؟ بله، و این جدای از قیمت خود کشتی یا اون هزینه روزانه 3 میلیون دلاری عملیاتشه. این نشون میده که چه سرمایه‌گذاری عظیمی برای حفظ این برتری دریایی انجام شده. و این قدرت دریایی انگار در خلا عمل نمی‌کنه. چطور به بقیه نیروها تو منطقه وصل میشه؟ نکته کلیدی دقیقاً همینه. این یه نیروی جزیره‌ای نیست. این ناوگان به یک شبکه کامل از پایگاه‌های زمینی متصله. پایگاه‌هایی مثل العدید در قطر، زفره در امارات، پایگاه‌هایی در کویت و اردن. این پایگاه‌ها میزبان جنگنده‌های رادارگریز، بمب‌افکن‌های سنگین و هواپیماهای سوخترسان هستند که برد عملیاتی ناوگان رو هزاران کیلومتر بیشتر میکنن. حتی شنیدم که پنتاگون گفته دومین ناو هواپیمابرم قراره به منطقه بیاد. بله، این یعنی عملاً 2 برابر کردن این قدرت شناور و تمام شبکه‌ای که بهش متصله. خب این از نیروی تهاجمی عظیم در دریا و هوا. اما این نیرو در برابر حملات متقابل از سمت خشکی آسیب پذیره؟ اینجاست که لایه بعدی این معماری جنگی وارد عمل میشه، درسته؟ سیستم‌های دفاعی روی زمین؟ چند تا جزء اصلی داره.
لایه اولش سامانه پاتریوته که برای مقابله با موشک‌های تاکتیکی و هواپیماها در ارتفاع پایین طراحی شده. که قیمت هر آتیشبار کاملش یعنی با رادار و موشک‌ها حدود 1 میلیارد دلاره. بله و این تازه لایه اوله. بعد از اون چی داریم؟ بعد از پاتریوت سامانه تاد یا همون THAAD رو داریم که یه پله بالاتر میره. این سامانه برای رهگیری موشک‌های بالیستیک در ارتفاع خیلی بالا طراحی شده. حتی خارج از جو زمین؟ بله دقیقاً خارج از جو زمین و اینجا اعداد واقعاً نجومی میشن. قیمت هر آتیشبار تاد حدود 4 میلیارد دلاره و قیمت هر موشکی که شلیک میکنه 10 میلیون دلار. 10 میلیون دلار برای هر شلیک؟ بله، شما برای هر شلیک به اندازه هزینه ساخت یک مدرسه بزرگ پول خرج میکنید. پس وقتی اینها رو کنار هم میذاریم تصویر خیلی واضح میشه. یک ناوگروه تهاجمی، یک شبکه پشتیبانی هوایی و یک چتر دفاع موشکی چند لایه و فوق‌العاده گرون روی زمین. این واقعاً همون معماری جنگ کامل هست. کاملاً. یک سیستم یکپارچه از حمله و دفاع. و یه بعد دیگه هم وجود داره که این تصویر رو تکمیل میکنه. فروش مستقیم تسلیحات به متحدان منطقه‌ای. این فقط تجهیزاتی نیست که خود آمریکا میاره، بلکه تجهیزاتیه که به دیگران میفروشه. آماری در این مورد داریم؟ بله. طبق گزارش مؤسسه تحقیقاتی سیپری، حدود 43% از کل صادرات تسلیحات آمریکا به خاورمیانه میره. 43%. یعنی تقریباً نصف کل سلاحایی که آمریکا به دنیا میفروشه به همین منطقه میاد. دقیقاً. و این فقط آمار کلی نیست. مثلا واشنگتن اخیراً مجوز فروش تسلیحات چند میلیارد دلاری به اسرائیل و عربستان سعودی رو صادر کرده که شامل جنگنده‌ها و موشک‌های مدرن میشه. این فروش‌ها چطور در این پازل بزرگ قرار میگیرن؟ اینها در واقع بخشی از استراتژی تقویت متحدان هستند. یه گزارش کنگره آمریکا هست که منابع ما بهش استناد کردن میگه از سال 2023 یعنی توی بازه زمانی نسبتاً کوتاه بیشتر از 90,000 تن تسلیحات و تجهیزات نظامی فقط برای ارتش اسرائیل فرستاده شده. 90,000 تن. تصور این حجم واقعاً سخته. خب، پس تصویر چیستی این حضور نظامی خیلی روشن شد. حالا بریم سراغ سوال اصلی. این همه سلاح برای چیه؟ این سرمایه‌گذاری عظیم چه اهدافی رو دنبال میکنه؟ منابع به 3 هدف استراتژیک اصلی اشاره میکنن. اولی و مشخصترینش حمایت از متحدانه. آمریکا یکی از بزرگترین تأمین کننده‌های سلاح برای اسرائیل و کشورهای عربی حاشیه خلیج فارسه. این حمایت زیربنای راهبرد حفظ برتری نظامی کیفی اونهاست. این برتری نظامی کیفی یعنی چی؟ یعنی فقط سلاح‌های بهتری داشته باشن؟ بله، ولی عمیق‌تر از اونه. یعنی متحدان آمریکا نه تنها به پیشرفته ترین تکنولوژی ها دسترسی داشته باشن، بلکه در زمینه آموزش، اطلاعات و دکترین نظامی هم با آمریکا یک پارچه بشن. این یه وابستگی استراتژیک ایجاد میکنه و توازن قدرت رو به نفع متحدان واشنگتن نگه میداره. پس هدف اول تقویت و وابسته کردن دوستان. اما به نظر میاد این همه تجهیزات فقط برای کمک به دیگران نیست. حتما یه پیام مستقیم‌تر هم برای رقابه‌هام داره. این ما رو میرسونه به هدف دوم. بله، و اون بازدارندگیه. این حضور نظامی برای ایجاد بازدارندگی در برابر تهدیدهایی طراحی شده که آمریکا اونها رو از جانب ایران، نیروهای نیابتی یا گروه‌های دیگه میبینه. به این میگن بازدارندگی عملی. بازدارندگی عملی. یکم انتزاعی به نظر میرسه. منابع چطور این رو ملموس‌تر میکنن؟ ببینید، یعنی تبدیل یک تهدید روی کاغذ به یک قابلیت واقعی و سریع. یعنی رقیب بدونه در صورت هر اقدامی واکنش آمریکا نه در عرض چند هفته یا روز، بلکه در عرض چند ساعت اتفاق میفته. یعنی یه جنگنده F-35 میتونه 90 دقیقه بعد از یه اتفاق تو هوا باشه، نه 90 ساعت بعد. این سرعت واکنش پیام اصلی بازدارندگیه. متوجه شدم. پس حمایت از متحدان و بازدارندگی فعال. اما یه هدف سوم هم هست که شاید کمتر نظامی به نظر برسه
ولی طبق منابع به همون اندازه مهمه. و اون اقتصاد و انرژیه. خاورمیانه یکی از مهمترین مناطق تولید نفت و گاز جهانه. آمریکا حضور نظامیش رو وسیله‌ای برای حفاظت از آزادی کشتیرانی و عبور و مرور انرژی توجیه میکنه، به خصوص تو مسیرهای فوق‌العاده حساسی مثل تنگه هرمز و دریای سرخ. که در واقع شریان‌های حیاتی اقتصاد جهانی هستن. دقیقاً، هر اختلالی در این مسیرها میتونه قیمت انرژی در سراسر جهان رو به شدت بالا ببره. این حضور نظامی مثل یه بیمه‌نامه برای ثبات بازارهای جهانی عمل میکنه. جالبه. و یه سیاست رسمی هم این استراتژی رو تکمیل میکنه. منابع ما به یه سیاستی به نام استراتژی انتقال تسلیحات آمریکا اشاره کردن. این چیه؟ این در واقع یه دستورالعمل برای وزارت خارجه و پنتاگونه. هدفش اینه که فروش سلاح به کشورهایی که هزینه‌های دفاعی بالا دارن و برای آمریکا اهمیت راهبردی دارن تو اولویت قرار بگیره. این نشون میده که فروش سلاح فقط برای کسب درآمد نیست، بلکه یه ابزار نفوذ استراتژیکه. یعنی با فروش سلاح آمریکا در واقع داره اتحادهای نظامی و سیاسی خودش رو محکم‌تر میکنه. کاملاً. وقتی کشوری جنگنده‌ها و سیستم‌های دفاعی آمریکایی می‌خره، برای ده‌ها به آموزش، قطعات یدکی و پشتیبانی فنی آمریکا وابسته میشه. این کشورها عملاً وارد اکوسیستم نظامی و سیاسی آمریکا میشن. خب تا اینجا چه چیزهایی و چرا رو بررسی کردیم. اما این داستان یه روی دیگه هم داره. این حجم عظیم از تسلیحات پیشرفته تو یکی از متشنج‌ترین مناطق جهان چه پیامدهایی داره؟ اینجاست که بحث پیچیده میشه. منابع به این نکته مهم اشاره میکنن که جریان سنگین سلاح میتونه ناخواسته تنش‌ها رو بیشتر کنه. وقتی یه طرف به شدت مسلح میشه، طرف مقابل هم احساس تهدید میکنه و تمام تلاشش رو میکنه تا خودش رو تقویت کنه. و این به یک رقابت تسلیحاتی منطقه‌ای دامن میزنه. دقیقاً، که در نهایت امنیت همه رو کمتر میکنه. یعنی به جای ایجاد ثبات میتونه به بی‌ثباتی بیشتر منجر بشه. یکی از تحلیلگرها از یه عبارت جالب استفاده کرده بود: صلح شکننده. منظورش چیه؟ صلح شکننده یعنی وضعیتی که در ظاهر به خاطر توازن وحشت آرومه، اما در باطن فوق‌العاده بی‌ثباته. چون این همه سلاح پیچرفته در منطقه جمع شده، هر اشتباه محاسباتی کوچیک، هر سوء تفاهم یا درگیری تصادفی پتانسیل این رو داره که به سرعت از کنترل خارج بشه و به یک جنگ تمام عیار تبدیل بشه. پس اینجا با یه استراتژی دولبه طرفیم. از یک طرف هدف نمایش قدرت و ایجاد ثباته. اما از طرف دیگه این سوال بزرگ پیش میاد که آیا این سیاست واقعاً ثبات رو بیشتر میکنه یا فقط سطح خطر رو بالاتر میبره؟ دقیقاً. و یه خطر دیگه هم هست، خطر اشاعه سلاح. وقتی این حجم از تسلیحات وارد یه منطقه پر از درگیری میشه، همیشه این ریسک وجود داره که بخشی از این سلاح‌ها به دست گروه‌های غیر دولتی بیفته. که میتونه چرخه‌های جدیدی از خشونت رو ایجاد کنه که کنترلش خیلی سخت‌تره. بله، این واقعاً یه پارادوکس اساسیه که در قلب این استراتژی قرار داره. خب اگه بخوایم یه جمع‌بندی داشته باشیم، اگه بخوایم جمع‌بندی کنیم، دیدیم که یه معماری نظامی عظیم، گران قیمت و چند لایه از سوی آمریکا در خاورمیانه مستقر شده. از ناوشکن‌های میلیارد دلاری گرفته تا سامانه‌های پدافندی پیشرفته روی زمین. همزمان منطقه به مقصد اصلی صادرات سلاح آمریکا تبدیل شده. اهداف اعلام شده هم حمایت از متحدان، بازدارندگی عملی در برابر رقبا و حفاظت از منافع اقتصادی بوده. درسته. منابع چیستی و چرایی این حضور نظامی عظیم رو برای ما روشن کردن و حتی به پیامدهای پیچیده‌شون هم اشاره کردن. اما یه فکر نهایی برای شما باقی میمونه تا بهش فکر کنید. وقتی هم شمشیر و هم سپر انقدر پیشرفته و گران قیمت میشن، آیا واقعا احتمال درگیری رو کمتر میکنن یا فقط سطح خطر و ابعاد هر درگیری احتمالی در آینده رو به شکل وحشتناکی بالا میبرن؟